سلام میکنم خدمت همه دوستان، همه عزیزان. من وقت کردم که به صورت امرجنسی، به صورت اورژانسی یه دونه ویدیو بذارم، به خاطر اینکه امروز من یه چیزی رو شنیدم از یکی از دوستانمون. یه چیزی به من گفت که واقعا دیدم، واقعا کرکوپر خودم که ریخت. اینم من بارها گفتم، تو ویدیوهای قبلی گفتم، ولی از اونجایی که این بنده خدا اومد این حرف رو زد امروز، من گفتم یه ویدیو امرجنسی بذارم و یه چیزی رو خدمت همه شما عزیزان گوشزد کنم. نگاه کنید دوستان، امیدوارم کسی از دست من ناراحت نشه، ولی بذارید من این یه چیزی رو دیگه بی طرف و دواسی خدمتتون بگم. مثل این کاری که دوست ما کرده بود اینه که ایشون یه به گفته خودش 6-7 ماه 8 ماه این قناری رو داره و از روز اول این قناری مثلا سر ظهر مثلا یه 2 ساعت میرفته یه گوشه‌ای کز میکرده میشسته، دم غروب میرفته یه گوشه‌ای کز میکرده میشسته، ولی غذا خوردنش خوبه. جوجه هم گرفته ازش، از این قناری نر. عرض حضور شما ماده‌ش هم برای من عکسشو فرستاد، سر حال بود. فقط 1-2 ساعت در طول روز این قناری کپ میکنه، یه گوشه میشینه و این دوست ما گفتم 7-8 ماه خودش میگه دارمش، از روز اول اینجوری بوده و جوجه هم ازش گرفته. من فقط به این دوستمون نمیگم، ممکنه خیلی از شما عزیزان اینجوری باشید. نگاه کنید، قناری وقتی که شما قناری رو میخرید میارید توی محل نگهداریتون، حالا هر جا که هست میارید پیش خودتون، این قناری تغییر جا، تغییر حرارت پیدا میکنه و احتمال داره بره توی لک. این یه چیز معمولیه. بعضی یه لک کوتاه میرن، بعضی از قناری ها یه لک بلند میرن. این اشکال نداره، این طبیعت قناریه. در هر سالی این قناری وقتی که دوران زاد و ولدش تموم شد، دوران جفتگیریش تموم شد، معمولا میره تو لک. جوجه ها به 60 روزگی که برسن میرن تو لک، پرریزی دارن. این خیلی معموله. در دوران لک قناری ها همه گوشه‌گیر میشن، ساکت میشن، یه گوشه میشینن و پر ازشون میریزه و پرهای جدید در میاد. میتونید نشونه یه پر ریختنشون و نشونه یه پر در آوردنشون رو از پرهای بال قناری که شما میتونید ببینید، اون نشونه رو از پرهای بالش میتونید ببینید. پرها اول از همه از ناحیه سر صورت شروع میشه و در نهایت به ناحیه دم و شاپرهای بال ختم میشه. این که شما عرض بزرگ شما این بنده خدا یا بقیه دوستان قناریتون میبینید در طول روز 1 ساعت میره یه گوشه میشینه، این به خیلی چیزا بستگی داره. این بستگی به این داره که شاید اون روز هوا ابریه. من الان سر قناری بالا دارم، روزای ابری جیگ نمیزنه، ولی روزای که آفتابه یه نور خیلی خوبی میاد به طرف قفسش، خیلی شنگول شروع میکنه خوندن. یه موقع میبینی قناری شما دون خورده، عرض حضور شما دون چیزی مثل شادونه خورده، براش سبزی گذاشتید خورده و مثل تمامی جونورایی رو کره زمین، حتی مثل انسان، وقتی که انسان هم غذا میخوره در طول روز یا شب دوست داره بری یه گوشه بشینه یه چرتی بزنه. این یه چیز معمولیه. وقتی که شما قناریتون میبینی در 1 ساعت مثلا گوشه گیر میشه، اشکال نداره. وقتی میبینی که داره بعد 1 ساعت دوباره برجه برجه میکنه، یا وقتی میبینی که درست داره غذا میخوره، هیچ اشکالی نداره. نگاه کن، این قناریای شما اگر میخواید ببینید که سلامت هستن و سالمن، اینو من خدمتتون گفتم. قناری اولین حالتی که نشون میده که این قناری مریضه اینه که پف میکنه، بعدش از حضور شما اسهال میگیره. تو بعضی از بیماری ها اسهال نمیگیره، مثل کبد و اینا، و این قناری شروع میکنه یواش یواش ضعیف شدن و از آب و غذا هم یواش یواش میفته، به خاطر اینکه خیلی ضعیف میشه. ولی اگه قناری مریض باشه دیگه از صبح تا شب، از شب تا صبح در حالت پف کرده است و خیلی ترسو میشه. امکان نداره که قناری مثلا مریض باشه 1 ساعت پف کنه بعد دوباره برگرده حالت نرمال خودش. اشتباهی که این دوست ما کرده و اشتباهی که شما امیدوارم که نکنید عزیزان، به هیچ عنوان داروی انسانی رو قناری ندید. نگاه کنید، کپسول به قول این دوست ما چک خوش کن،
آدم به این گندگی ممکنه 80 کیلو، 90 کیلو، 100 کیلو، 110 120 کیلو وزنش باشه. یه دونه کپسول چرک خشکانی که شما میخورید 3 روز به ترتر میفته آدم. یه دونه کپسول برفرض مثال آنتی بیوتیک که شما میخورید این تاثیرات زیادی رو بدن انسان به این گندگی داره. نگاه کنید وقتی شما تشریف میبرید دکتر، اگر از گردن به پایین شما عفونت داشته باشه یه کپسول میده، اگر از گردن به بالا عفونت داشته باشه چیز دیگه میده، اگر نمیدونم روده های شما عفونت داشته باشه یه آنتی بیوتیک دیگه میده، اگر نمیدونم انگشتتون، ناخونتون، زخم پلاپاچه و با دستتون عفونت کرده باشه یه آنتی بیوتیک دیگه میده. یعنی اینکه این آنتی بیوتیک ها هر کدوم ساخته شدن برای یک مدل مبارزه مختلف با عفونت. این دوست ما میگه من چرک خشکان دادم. خب عزیز من، چرک خشکان آدم رو باز کرده، 1/5 ریخته توی جا آبی و داده به قناریش. اون وقت میگه قناری من مثلا چرا پف میکنه، چرا نمیدونم مریضه. درسته شاید شما بعد از مریضیش این کارو کردی، ولی خب لابا قبلش هم این چیز عجیب غریب، یه کار عجیب غریب کرده بودی. قناری که اگر میبینی 1 ساعت پف میکنه، مثل این میبینی که شما مثلا دارم میگم شما یه بدهکاری داری، یا مثلا قرار 2-3 ماه دیگه 1 میلیون پول 2 میلیون پول به یکی بدی، نشستی یه گوشه داری فکر میکنی خب این پوله رو من چجوری جور کنم، مثلا با یارو صحبت کنم دیرتر بهش بدم فلان. یه دفعه خانم شما یا خواهرت یا مادرت یه لیوان آب میاره میده بهت، شما آبو میخوری. حالا نگو این خانم شما یا خواهر شما تو آشپزخونه دیده شما اینجوری مثلا تو لکی رفته مثلا 2 تا کپسول آموکسیسیلین ریخته تو این آبه، نمیدونم 2 تا هم پنسیلین ریخته، یه مقدارم نمیدونم سولفات ننگزید ریخته، 2 تا قرص معده هم خورد کرده ریخته توش، 2 تا والیوم هم انداخته هم زده ورده داده به شما میخوری. آخه یه نفر که داره در مورد بدهکاریش فکر میکنه این داروشه، این کارو باید باش بکنی. خب قناری هم همینه، شاید غذا زیاد خورده، باد کرده، یه گوشه نشسته، شاید نمیدونم هوا سرده، شاید مثلا میگم تو لکه. کلن عزیزان، کلن آنتی بیوتیک چه انسانی چه حیوانی چه نمیدونم آنتی بیوتیک مخصوص پرنده، همه اینا رو در وهله اول فراموش کنید. آنتی بیوتیک مال مراحل آخره. من وقتی که شما تشریف میبری پیش دامپزشک به شما آنتی بیوتیک میده، اون دیگه وقتیه که قناری شما 50-50 موندنش یا رفتنش. اصلا آنتی بیوتیک رو شما باید فراموش کنید، چون آنتی بیوتیک میدی یه چیز قناری رو درست کنی 4 تا چیز دیگه رو خراب میکنی. آنتی بیوتیک من به شما گفتم هر چیز خوب و بدی تو بدن قناری هست و میشوره میریزه بیرون. مثلا قناری شما مثلا دارم میگم حالا یه دونه مونده خورده یا یه دونه مرطوب خورده، حالا یا یه دونی شما مثلا رفتی 50 کیلو دون خریدی، این دونا مونده، اینو خورده یه ذره برفرض مثال باد کرده شکمش یا یه ذره کم عفونت کرده، این نیاز به آنتی بیوتیک نداره. این یه ذره پروبیوتیک شما، همونجوری که من به شما گفتم تو ویدیو قبلی هم گفتم الانم میگم، کسی که تصمیم میگیره قناری داشته باشه باید یه سری چیزا رو جلو فراهم کنه که بر روز مبادا به چه کنم نیفته. یکی از اینا پروبیوتیکه. بابا اوردر بدید، تو همه جای دنیا هست، آنلاین هست. پروبیوتیک اوردر بدید، هفته ای 2 بار رگولاری یا هر 3 هفته ای 2 بار، هر 10 روز یه بار به قناریاتون پروبیوتیک بدید بخورن. شب بریزید تو آب بمونه تا فردا شبش یا پس فردا صبحش بخوره قناریتون، سیستم دفاعیش خوب میشه. نگاه کنید شما اگرم به قناریتون آنتی بیوتیک بدید بخواد ویروس و میکروب و اینجور چیزا رو تو بدنش بکشه، آنتی بیوتیک به صورت 100% ویروس و باگ و میکروب و اینا رو تو بدن قناری شما نمیکشه، بلکه ضعیفش میکنه. بعد از اون تو جاهایی من خوندم که شما یه دوره 5 روزه باید به قناریتون آنتی بیوتیک بدید، اونم آنتی بیوتیک مخصوص قناری و اون هم آنتی بیوتیکی که مختص مریضی قناریتون باشه، اینو باید بهش بدید. بعد تا 6 ماه شما هر هفته 3 بار باید پروبیوتیک بدید بهش تا این ویروس یا این میکروب یا هر چی که هستش
کل کشته بشه. اینکه شما میرید 3 روز 4 روز 5 روز آنتیبیوتیک میدید، حالا بعضی از دوستانم میان لطف میکنن آنتیبیوتیک انسانی میدن، فکر کردی تموم شد؟ نه عزیز من، اگر آنتیبیوتیک پرنده بهش بدی، مخصوص خودشو بهش بدی، اونم تا 1 هفته میتونی بدی، بیشتر نمیتونی بدی. بعد باید سویچ کنی رو پروبیوتیک، بعضا باید تا 6 ماه پروبیوتیک بدی. مثلا میگم آنتیبیوتیک رو دادی، اسهالش بند اومده، میگی دمت گرم خوب شد فلان، 2 هفته بعد دوره اسهال میگیره. پس توی این 2 هفته‌ای که اسهال نداشته، اون ویروس یا میکروب خودشو بیشتر قوی کرده. این که شما باید پروبیوتیک رو بعد از اینکه آنتیبیوتیک رو تعطیل میکنی، یه دم پروبیوتیک رو بدی که سیستم دفاعی پرنده شما رو ارتقا بده و اون ویروس میکروب هر چیزی که هستش ضعیف شده رو اونو کلا ریشه‌کن کنه. حالا این چیزی بودش که من از این دوستمون شنیدم، قبلا هم شنیدم از دیگران. ندید داروهای انسانی به هیچ عنوان ندید به قناریتون. داروی انسانی رو اون کسی که اختراع کرده مطمئنا از من و شما بیشتر عالیش بوده. اونو فقط برای انسان، برای نمیدونم حالا برای سلولای پروتئینی بدن انسان، برای اون اختراع کرده. بعضی از داروها هستش که شما وقتی میخری نوشته قناری، فنج، مرغ عشق، توتی، کفتر، مرغ، اینا هست. مثلا من بیشتر میتونم بگم داروهایی که برای مایته، داروهایی که برای انگله، برای پاراسایته، اینا این رنج رو کاور میکنه. یعنی از فنج، زبرا فنج که کوچولوه، میاد قناری میشه، بعد میاد مرغش، بعد میره باجی، بعد میشه توتی، بعد میشه ماکاو، بعد میره تو رسته کفترا، بعد میره تو رسته مرغای توی مرغدونی، اینو کاور میکنه. ولی چیزای دیگه شما میرید نگاه میکنید میبینید که فقط مال قناریه. مال توتی رو نمیشه بدی به قناری، مال کفتر رو نمیشه بدی به توتی، اینا که تو رسته حیواناته. حالا چه برسه که شما عزیزان بعضی موقع میاد داروهای انسانی میدید. ندید دارو انسانی. این دوست منم باید بهش بگم که عزیز من، اگر قناری شما مریض بود به هیچ عنوان جفت نمیخورد، چون قناری مریض خودش میفهمه که ضعیف شده و بی نهایت ترسو میشه. این یک. اگر قناری شما مریض بود، مریضیش یا خوب میشد تو این 7 ماه 8 ماه یا میمرد. اگر قناری شما مریض بود، قناری شما 1 ساعت بد نمیشد، حالش بد نمیشد مثلا 4 ساعت خوب باشه. اگر قناری شما مریض بود، اینجوری خیلی خوشگل غذا نمیخورد یا بچه بزرگ نمیکرد. اینا نشانه اینه که قناری شما مریض نیست. قناری شما غذای باددار خورده، غذای سنگین خورده، یا اصلا طبق عادتش، شاید مثلا دارم میگم اون صاحبای قبلیش یا اصلا کلا اجدادی، اینا توی یه جایی بودن که طرف مثلا میگم از ساعت 12 مثلا تا ساعت 1 اون اتاق درش میبسته، طرف میرفته پی زندگیش. اینا عادت کردن اینجوری. شما قناری که میخری یه دفعه میبینی قناری ساعت مثلا قناری میبینی ساعت 8 شب 7 شب 6 بعد از ظهر میبینی دیگه کز کرده یه گوشه نشسته. ولی نگاه میکنی قناری دیگه اوکی هم. شاید این اون زمانی که صاحب دیگه ای داشته، طرف ساعت 6 بعد از ظهر چراغا رو خاموش میکرده. من ساعت 6 بعد 7 بعد از ظهر چراغای اینجا خاموشه. الان ساعت 8 و 10 دقیقه است. من قبل که چراغا خاموش بشه اومدم اینجا رو یه نگاه بکنم و عرض بزرگ شما یه این ویدیو رو بگیرم، چون احساس کردم خیلی مهمه، خیلی مهمه. و به شما بگم که خواهش میکنم به هیچ عنوان داروی انسانی ندید. لطف کنید بعد از تموم شدن این ویدیو لطف کنید برید آنلاین. اگر پروبیوتیک اوردر ندادید، لطفاً برید اوردر بدید داشته باشید. پروبیوتیک خیلی چیز خوبیه و کلا خواهش میکنم آنتی بیوتیک رو چه انسانی چه حیوانی، چه نمیدونم مال جن، چه مال نمیدونم آدم فضایی، هر مدلش هست رو در وهله اول فراموش کنید. اگر شما پروبیوتیک رو به صورت رگولاری بدید به قناریتون، من قول 100% بهتون میدم هیچ وقت نیاز به آنتیبیوتیک پیدا نمیکنید. اگر دون مونده ندید به قناریتون، اگر سبزی نشسته ندید به قناریتون، اگر جوری نباشه که مدفوعش با دونش قاطی بشه، مدفوعش با دونش قاطی نشه، اگر دست و بال خودتون رو تمیز کنید، نیازی ندارید شما آنتیبیوتیک به قناریتون بدید. فقط پروبیوتیک هفته 2 بار بدید
ضرر که نداره هیچی، سیستم دفاعی بدنش هم قوی تر میکنه و در مقابل بیماریهای دیگه هم قناریتون رو از حضور شما مقاوم میکنه. من خیلی ممنونم از این دسته عزیزایی که این ویدیو قبلی منو که گذاشتم دیدن و لایک کردن. ممنون میشم اگر که ویدیوهای منو که وقتی میبینید لایک کنید. موضوع پولش نیستش، موضوع اینه که لایک اگه بکنید کسایی الان از وقتی که من خواهش کردم لایک کنید 5 تا سابسکرایبر دیگه اضافه شده. شاید لایک کردید شما، ویدیوهای من اومده بالا، دوستان دیدن و دیدن به دردشون میخوره، سابسکرایب کردن ویدیوهای منو. ممنون میشم اگر که لایک بکنید. بازم تو کامنت ها محبت کنید، تماس بگیرید، من در خدمتتون هستم. همونجوری که قول دادم الان اونجاست، اون لیستی که قرار بود باهاتون صحبت بکنم این بالاست. من حالا که میگم ویدیو داریم بگیریم بذارید این لیستم من براتون تکمیلش کنم. حالا سعی میکنم زود تکمیل کنم. یه چند تایی مونده بود از سوالای قبلی که من قرار بود خدمتتون بگم. من اینو اینجا قرار شد قول داده بودم تو ویدیو بعدی. الان سوالا رو یه چند تایش مونده بود، من توضیح میدم خدمتتون. صدا دادن در هنگام شب. عزیزان، قناری وقتی که میخوابه مثل اکثر حیوانات این کلن سیستم نفس کشیدنش، سیستم گردش خون توی بدنش، تمام اینا به پایین ترین حد ممکنش میرسه. حالا وقتی که شما بلند میشید میاید توی ایویریتون یا وقتی میاید نزدیک قفس، این قناری با شنیدن صدای شما یه دفعه از خواب میپره. وقتی که از خواب میپره میترسه و در هنگام ترس نه فقط قناری، حتی یوز پلنگش هم اینجوریه، تپش قلبش میره بالا و وقتی تپش قلب میره بالا بدن نیاز به اکسیژن بیشتری داره، پس بنابراین تنفس هم شدیدتر میشه. این که قناری خوابه، تو خواب نازه، شما یه دفعه میای بیدارش میکنی، این میترسه، تپش قلبش میره بالا، به همین خاطر مجبور قناری نفسای قوی تری بکشه. وقتی نفس قوی میکشه صدای خرخر میاد از توی گلوش. این اکثر مواقع دوستان وقتی که میرن نصف شب طرف قناریشون، حیوان از خواب میپرونن، بعد حیوان شروع میکنه خرخر کردن، میزنن سر خودشون میگن وای این مایت گرفت و این نارتی فلان گرفت و نه. مایت فقط خرخر نیست. مایت اونجوری که خدمت شما گفتم، قناری شما باید کلیک بکنه موقع نفس کشیدن و در طول روز هم قناری یه دفعه حالت کسی که گردنشو گرفتن هی دهنشو چند بار باز و بسته میکنه و خرخر میکنه. این نشانه های مایته. وقتی که بدتر میشه به جایی میرسه که حیوان موقع نفس کشیدن علاوه بر کلیک کردن توی گلوش دومش هم تکون میخوره. اوایل موقع شب موقع خوابی اتفاق میفته، ولی یه ذره که وضعیت خرابتر میشه در طول روزم میبینی که نفس میکشه این دوم تکون میخوره و اگر یکی دو بار بپرونیدش بترسه بپره این ور اون ور، حیوان دهنش باز میمونه، باز و بسته میشه و تو نفس کشیدن به مشکل میخوره. این مایته که شما باید محبت کنید با S76 یا با اسکات اینو شروع کنید درمان کردن. و از اونجایی که گفتم خدمتتون حیوان مشکل تنفسی داره و نباید بترسه، شما باید اینو جایی بذارید که این حیوان کاملا در آرامش باشه. جدول S76 رو من خدمتتون توضیح میدم. اسکات روغن گندم. اگر قناریتون در طول روز دهنش بازه، این دو مدله. یه موقع شما میری طرف قناریت دهنشو وا میکنه میاد طرف شما، این یه چیز دیگه است. یه موقع است نه طرفش نرفته دهنش بازه. وقتی که دیدی قناریتون اینجوری دهنشو باز میکنه میاد طرف شما، شما رو میخواد نوک بزنه، این معنیش اینه که دیگه از شما نمیترسه و داره اون جایی که داره رو، اون قفس و اون جوجه و اون ماده رو پروتکت میکنه، نگهبانی میکنه.
یه دونه چارتایی برای شما میاد، دهنش رو وا میکنه میاد جلو، ولی شما که برید جلو در میره. اگر هم دیدید که در طول روز دهنش بدون اینکه شما نزدیکش بشید دهنش بازه، هوا گرم عزیز من، شاید برای شما هوا خوب باشه ولی برای اون قناری هوا گرمه، یه ذره هوا رو خنک‌تر کنید. ببخشید این افتاد. اوکی، یکیش هم دست نزدن به جوجه قناریه. نباید به جوجه قناری دست بزنید شما. اگر نمیدونم، اگر شما میخواید جوجه قناریتون رو حلقه به پاش بندازید، تا قبل از 5 روزگی شما این کار رو باید بکنید. شما باید دستکش طبی دستتون بکنید، از این دستکش های آبی یا سفید دستتون بکنید، خوب دستتون رو بشورید، اول دستکش دست بکنید، یه دونه دستمال کاغذی تمیز پهن میکنید روی میز، رو پاتون، رو زانوتون این کارو نکنید، خیلی خوشگل دستمال کاغذی رو پهن میکنید رو میز، جوجه رو خیلی با سلام صلوات میذاریش روی همون دستمال کاغذی و حتما وازلین یا کرم برای حلقه انداختن باید داشته باشید. پای قناری رو، حالا هر پایی که خواستید رو انتخاب میکنید، قشنگ به این پا وازلین میزنید، حلقه رو ور میدارید، تمام پنجه رو به اضافه 60 در زیر 5 روزگی نرمه، به هر طرفی میره، اینم جمع میکنید 60 رو، قشنگ حلقه رو ازش رد میکنید. وقتی که به خوبی شما اینو چرب کردید، بعد از 5 روزگی سخت میشه این 60 قشنگ به خیلی خوب 60 انعطاف نداره، صفر میشه و احتمال داره که بشکنه. یکی از دوستامون، رفیقمون، نمیدونم یادم رفته کجاست، این بنده خدایی عکسی برای من فرستاد چند روز پیش، گفت این قناری رو من از یکی گرفتم و اینا ازش خوب نگهداری نمیکردن، این 60 این قناری اومده بود از لای پنجه‌ای زده بود بیرون. به من گفت اگه این مشکلش چیه، گفتم که این متاسفانه موقعی که انداختن حلقه رو 60 شیکوندن و این 60 بر اثر مرور زمان دیگه خوش شده و اگر یه همچین اتفاقی افتاد برای قناری شما، متاسفانه تا وقتی که جوجه است نمیفهمید، یه ذره بزرگتر میشه 2 ماهش میشه میبینید این انگشت اومده این زیر. اینجور مواقع شما باید جیگرش رو داشته باشید، این 60 رو بشکنید، 60 رو میشکنید با چسب و نخ، این 60 سر جای خودش نگر میدارید، به ساق دست مثلا این 60 اینو به ساق دست با نخ و چسب اینجا چسب میبندید، نخ میبندید، چسب میبندید، این 60 سر جاش نگر میداری تا جوش بخوره. دوباره در دورانی که جوش داره میخوره شما باید یه داروهایی که کلسیوم داره بهش بدید تا اون کلسیوم باعث بشه که قناری شما استخونش زودتر جوش بخوره. شکوندنش و اینا هم کاری نداره، خودتون اگه جیگرشو داشته باشید میتونید این کارو بکنید، ولی موقعی که دارید حلقه میندازید به پای قناری خیلی مواظب باشید. زیر 5 روزگی این کارو بکنید، بالای 5 روزگی سعی کنید فراموش کنید. از موضوع توضیح پادرد عزیزان، وقتی پای قناری شما درد میگیره حیوان این پا رو بالا میگیره، ولی نه در طول شب. در طول شب اکثر قناری ها یه پاشون رو بالا میگیرن، روی یه پاشون میخوابن در طول شب. ولی اگه در طول روز دیدید حیوان یه پاشو بالا میگیره و هی پاشو با تردید میخواد بذاره روی نی، بدونید اون پا درد میکنه. حالا چرا؟ قناری ممکنه به 3 دلیل پاش درد بگیره. اولیش این که ممکنه پاش ضربه خورده باشه، پاش شکسته باشه یا پاش گیر کرده باشه لای قفس. به این دلایل که شما اگر نگاه کنی به پا، کبودی و خون مردگی رو اینا رو توی پا میبینی. دومیش اگر پای چپش بود، پای چپ، درد پای چپ از کبد خرابه و وقتی که کبد خراب میشه که قناری پاشو نمیتونه بذاره روی نی، اون موقع پای قناری رگای بسیار بسیار نازک قرمزی پیدا میشه تو پای قناری که اون رگای خونیه که به خاطر کبد خراب قناری توی پای قناری پیدا میشه و قناری پادرد میگیره و بالا میگیره پاشو. در وضعیت خیلی بدتر جفت پاش اینجوری میشه و حیوان میره توی جادونی میشینه یا کف قفس روی کتفش یا روی شکمش میشینه که وقتی حیوانتون به اون مرحله رسید دیگه فکر نکنم درست شدنش امکان پذیر باشه
ولی خب بعضی جاها شده که حیوان درست شده. یا اینکه پای حیوان شما شقاق داره، شقاق هم توضیح دادم، پا پولک پولک میشه، پا حالت گچی میشه، پوس پوس میشه و این پوس پوس شدن به خاطر وجود مایته و شما باید این پای قناری رو که اگر میبینید شقاق داره پوس پوس میشه، میشه مثل پای کروکودیل، یه مدل زشتی میشه پا و پولک پولک میشه، سفیده، لای تمام اون پولک ها و اونا حالت سوراخ های میکروسکوپی اونجا مایت ها هستن که باعث میشه که پای قناری درد بگیره، عصب پای قناری درد بگیره. شما باید پای قناری رو توی آب ولرم همراه با S76 قشنگ قناری بگیرید دستشون، پاهاشو ماساژ بدید، قشنگ S76 میریزید روی توی آب ولرم ماساژ میدید، بعد یه ذره شامپوی بچه یا صابون بچه که قلیایی نباشه میریزید روی دست انگشتتون، خوب پای این حیوان رو آروم با آب ولرم ماساژ میدید، قشنگ ماساژ میدید. بعد که قشنگ اون پوستا اینا نرم شدن، احتمالا بعضیشون هم با بر اثر نرم شدن سبا میشن، اشکالی نداره. پا رو قشنگ آب میگیرید، با تو اون کاسه پا رو میشورید قشنگ، آب باید ولرم باشه که آب سرد باشه سرما میخوره قناری شاک میشه، حواستون باشه. بعد پا رو قشنگ با یه دونه دستمال تمیز خشک میکنید و شروع میکنید چند قطره S76 میچکنید روی این پاها و دوباره ماساژ میدید که این S76 کاملا بره داخل پوستای اون پوست شده های پای قناریتون. بعد خشک میکنید S76 رو و یه مقدار خیلی کم ویتامین آده میمالید به پای قناریتون و ولش میکنه توی قفس. هر یک روز در میون بعد این کارو بکنید تا وقتی که شما ببینید که دیگه اون پوستا از بین رفتن یا خیلی کم شدن و پای قناری شما هم تقریبا برگشته به حالت معمولی خودش. چاقی قناری، یه دوست عزیز ما در مورد چاقی قناری از من پرسیده بود. عزیزم شما وقتی که سبزیجات کم بدی به قناریت و بیشتر دونای مقوی مثل کتون سیاه و مثل شادونه به قناریتون بدید، غذاهای مقوی بدید، قناری شما چاق میشه. از اونا رو باید خیلی خیلی کم به قناریت بدی، طبق برنامه بدی، هفته یک بار بدی، تعداد شادونه ها رو باید کم کنی و از همه مهمتر سبزیجات باید به قناریت بدی و باز هم چیز مهمتر اینه که قفس قناریت رو یه ذره بزرگتر بگیری تا این قناری بتونه بیشتر پرواز بکنه و اون چی بهش میگن، اون انرژی و اون پروتئین و اون کالری که گرفته از این دونای خیلی مقوی رو بتونه بسوزونه. من خودم یه سر قناری داشتم بالا سالان، این وقتی من گرفتم خیلی گنده بود و متاسفانه توی قفس خیلی کوچیکی بود. اینو صاحب قبلیش توی قفس خیلی خوشگلی نگه داشته بود. من دیدم این خیلی چاق شده، گرفتم انداختمش توی قفس بزرگتر و چربیش از بین رفت. شما میتونید وقتی قناریتون چاق میشه این کار انجام بدید. یادتون نره قناری ماده وقتی چاق بشه از امکان تخم کردنش رو از دست میده. قناری نرم وقتی چاق بشه مراقب باشید. گرفتن ناخونه، عزیزان اگر که میخواید قناریتون رو جفت بندازید قبل از فصل جفتگیری شما باید ناخونهای قناریتون چه ماده رو کوتاه کنید. علاوه بر ناخون باید پرهای پس قناریتون هم کوتاه کنید. میتونید پرها رو با یه دونه قیچی تیز از ته بچینید، پرهای دور پس قناریتون رو میگم، یا هم که بتونید پرها رو با موچین بکنید، ولی اگر بتونید بچینید از ته خیلی بهتره. اگر وجود پر در پس چه قناری ماده چه قناری نر باعث میشه که این نطفه و این اسپرم منتقل نشه، باعث میشه که جلوگیری بکنن از انتقال اسپرم، چون مدت جفتگیری قناری خیلی کمه، میشه گفت چند ثانیه است. حالا اگر اون وسط یه چیزی هم باشه اینو مسدود بکنه این کارو که خب نطفه یا اسپرم یا نطفه منتقل نمیشه. و وجود پرم در پس قناری چه ماده چه نر باعث میشه که اونجا مدفوع قناری احتمالاً بهش بچسبه و اون محیط رو بکنه یه محیط ناسالم و ناتمیز. به همین خاطر قبل از فصل جفتگیری شما باید محبت کنید پرهای دم پس قناریتون رو کوتاه کنید و حتما ناخوناشو بگیرید. یادتون باشه ناخون قناری
از طرف انگشتش که میاد بیرون اونجا وسطش رگه، یه رگ خونیه. اگر خوب دقت بکنید میبینید اون رگو. یه جا هستش که اومده رگ تا یه ذره جلوتر اومده، بعدش دیگه ناخون شده. نبادا اون رگ رو بچینید. اگه اون رگ رو بچینید خونش بند نمیاد، باید بسوزونید و نمیدونم یه شستی هستش بعد بزنید، اصلا یه چیز وحشتناکی میشه. دردآورم هست برای قناریتون. به همین خاطر ناخونی که میخواید کوتاه کنید یه جایی برید که کاملا روشن باشه، روز باشه، نور داشته باشید و خیلی خوشگل قناری رو نگاه کنید. رگه رو حتما میبینید که از انگشت قناری که ناخون شروع میشه اونجا یه تیکه نگاه بکنید توش رگ داره، ولی بعدش دیگه نیست. اونجا رو میتونید شما کوتاه بکنید، ولی مواظب باشید به هیچ عنوان رگو نچینید. اینم برای سوالا بود که من مونده بود از گذشته. باز هم اگر که دوستای عزیز ما سوالی داشتن بگم، من در خدمتشون هستم. می نویسم ویدیوی بعدی که خواستم بگیرم براتون توضیح میدم. لطف کنید ویدیوهای منو ببینید، به دیگران معرفی کنید، لایک یادتون نره، کامنت داشتید بفرمایید، من در خدمتتونم. از واتساپ فقط برای ارسال عکس استفاده کنید و بازم میگم لطف کنید ویدیوی چیز برای من نفرستید تو واتساپ، لایک یادتون نره و تا مواظب خودتون باشید. از همه مهمتر مواظب خودتون باشید، مواظب این کرونا باشید. من داشتم میرفتم بیرون، گفتم قبل که چراغ خاموش بشه بیام این ویدیو رو بذارم چون خیلی مهمه. به هیچ عنوان داروی انسانی به قناریتون ندید. سعی کنید کلا آنتی بایوتیکو چک، به قول دوست ما چک خوش کن. و آخه بهش گفتم آخه کجا چک کرده که تو چک خوش کن بهش میدی؟ چرک یعنی این که یه جای شما بریده و یه آب نستی بدبو سبز و اینا ازش خارج میشه، اون چرکه. قناری بدبخت که غذا خورده گوشه نشسته که نمیتونه چک داشته باشه تو بدنش. در صورت آنتی بایوتیک رو کلا فراموش کنید، پروبیوتیک اوردر بدید داشته باشید، چیز خیلی خوبیه. و تا ویدیو بعدی همتون رو به خدا میسپارم. امیدوارم که خوش باشید، قناریاتون خوش باشن و از این ویروس کرونای لامصب هم در امان باشید. مواظب خودتون باشید. خداحافظ.